حکومت طالبان اساساً مخالف تلویزیون، موسیقی، نقاشی، آثار هنری و البته زن هاست. حتی افغانستانی‌ها یه مجسمه بودا داشتن که از آثار فرهنگی و باستانی افغانستان و طالبان خیلی راحت اون رو منهدم کرد. از ورزش هم اگه بخوام براتون بگم اینی که تنها ورزش مجاز توی این کشور در دوران حکومت طالبان کریکته. سلام، اینجا هیستومک و ما توی هیستومک به اتفاقای تاریخی میپردازیم و تاریخ رو از یک دریچه زیباتر سعی میکنیم براتون به نمایش بگذاریم. ممنون میشم که اگر کانال رو تا الان سابسکرایب نکردید این کار رو همین الان انجام بدید، دکمه زنگ رو بزنید تا ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندید. اونا خیلی راحت زنها رو از حق تحصیل محروم کردن و حتی به اونا اجازه نمیدادن تا بدون مرد یا بدون حجاب از خونه هاشون بیرون بیان. 5 سال یکی از مجازات هایی که هنوزم در افغانستان اجرا میشه و دست کسایی که دزدی میکنن توی این حکومت قطع میشه و مردم برای نماز به زور از مغازه هاشون به مسجد فرستاده میشن. ریش مردا توی نظام طالبانی باید بلند باشه و موهای سرشون باید کوتاه باشه. مثل گروه عجیب از کجا آمده؟ بعد از دخالت اتحاد جماهیر شوروی و اشغال افغانستان توی سال 1979 مجاهدین افغان درگیر جنگ با نیروهای شوروی شدند. محمد ضیاءالحق رئیس جمهور پاکستان ترس اینو داشت که شوروی بخواد به بلوچستان پاکستان هم حمله کنه. بنابراین مختار عبدالرحمن رو به عربستان سعودی فرستاد تا حمایت اونها رو از مقاومت افغانستان در برابر نیروهای شوروی به دست بیاره. چند وقت بعد سازمان سیا و دستگاه امنیتی عمومی عربستان سعودی یا همون GIP بودجه و تجهیزات رو از طریق سازمان اطلاعات نظامی پاکستان به مجاهدین افغانستان منتقل کرد. حدود 90,000 افغانی از جمله شخصی به نام ملا عمر در سال 1980 تحت آموزش این گروه در پاکستان قرار گرفتند. توی سال 1994 توی اوج جنگ‌های داخلی افغانستان گروهی وارد منطقه‌ای در ولایت قندهار در جنوب افغانستان شدند و اسم خودشون رو تحریک اسلامی طلبای کرام گذاشتن. این گروه به طالبان معروف شد. در بین رهبرای طالبان اعراب وهابی از عربستان سعودی هم وجود داره و با تبلیغ شعارهای دینی اسلامی مثل جهاد با شرک و کفر و این که هر کس کشته شه به بهشت میره، پیروان زیادی از افغانستان پاکستان پیدا کردن. اول کار مردم افغانستان به گروه خوشبین بودن و گمان میکردن اونا یک ناجی هن و میتونن به جنگ‌های داخلی افغانستان پایان بدن. طالبان با دیدگاه بسته و با بازگشت به نگرش‌های مذهبی و زیر فشار قرار دادن مردم باعث نارضایتی قشر زیادی از مردم افغانستان شد. اونا اسم حکومت افغانستان رو از جمهوری اسلامی به امارت اسلامی افغانستان تبدیل کردن و رهبرشون رو که همون ملا محمد عمر بود به عنوان امیرالمومنین معرفی کردن. طالبان قطعنامه‌های شورای امنیت رو نادیده میگیره و تعدادی از خارجی‌ها رو از کشور اخراج کرد. و اما اسامه بن لادن چه ربطی با این داستان داشت؟ قبلش ممنون میشم که اگر کانالمون رو تا الان سابسکرایب نکردید این کار رو همین الان انجام بدید، دکمه زنگ رو هم بزنید تا ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندید. بن لادن سرمایه‌دار اهل عربستان سعودی بود که به بهانه کمک به طالبان 1 سال بعد از استقرار نظام طالبان با هواپیمای شخصیش وارد افغانستان شد و مورد استقبال مقامات افغانستان هم قرار گرفت. در پی حملات تروریستی مثل USS کل و 11 سپتامبر آمریکا القاعده رو به سرکردگی بن لادن مسئول این حملات عنوان کرد و از طالبان خواست تا اون رو در اولین فرصت به آمریکا تحویل بده، ولی طالبان هیچ وقت حاضر به تحویل بن لادن به آمریکا نشد. با وقوع 11 سپتامبر و عدم تسلیم بن لادن به آمریکا، حمله به افغانستان در دستور کار آمریکا قرار گرفت. آمریکا توی 7 اکتبر سال 2001 به افغانستان حمله کرد. با همکاری اعضای جبهه مخالف طالبان
گروه طالبان شکست خورد و حامد کرزی رئیس جمهور دولت موقت افغانستان شد. اینا گذشت تا در پی توافقنامه دوحه بین دولت آمریکا با طالبان منجر به خروج سربازای آمریکایی و ناتو از افغانستان در سال 2021 شد. طالبان دوباره حملات گسترده‌ای رو شروع کرد. توی توضیحاتی که نیروهای طالبان بعد از نزدیک شدن به فتح کابل خطاب به مردم افغانستان و رسانه‌ها گفتند، اومده که طالبان اعلام کرده که اجازه خروج امن به افرادی که خواهان خروج از کابل هستند رو میده و از زنان هم میخواد تا به جای امن برن. طالبان کنترل دانشگاه کابل رو به دست گرفت و پرچم‌های خودش رو برافراشت. 24 مرداد سال 1400 شمسی رسانه‌های خبری از تصرف کامل افغانستان توسط گروه طالبان و فرار اشرف غنی به تاجیکستان خبر داده. طالبان تفکریه که وظیفه و رسالت خاصی رو توی جهان اهل سنت برای خودش تعریف کرده. توی مسلک فکریشون برخورد با شیعه یکی از راه‌های رسیدن به اهداف اوناست. اونا در صدد نابودی و محو کردن فرهنگ و زبان فارسی در افغانستانه که در راستای همون هدفشون هم دارن حرکت میکنن. داعش برای چی میخواست؟ امارت یا خلافت اسلامی؟ حالا طالبان هم با صراحت همون داره تکرار میکنه. طالبان در ظاهر چهره صادقی داره ولی در پنهان ماجرا به شدت هم فریبکاره. طالبان اعلام کرده که در امارت بلخ افغانستان که 1.5 میلیون هم جمعیت داره، زنان حق ویزیت شدن توسط پزشک مرد رو نداره. قبلا هم اعلام کرده بوده که زنان حق ندارن درس بخونن و تحصیلات عالیه داشته باشن. خب الان فرض کنیم الان دکتر زن داریم، پس فردا چی میخواد زنها رو معالجه کنه وقتی که زنها حق ندارن درس بخونن و از طرفی هم زنها حق ندارن پیش پزشک مرد برن؟ خب خیلی خوشحال شدیم که این قسمت هم با هم همراه بودیم. خداحافظ.